اختلافات شدید در بیت خامنه ای، شورش خودی ها بر علیه مقام عظما. به کیوسک خوش آمدید. کمتر از یک ماه پس از انتخابات ریاست جمهوری و تحقق آرزوی خامنه ای برای ایجاد حاکمیت یک دست، اختلاف ها آشکار شده است. اصولگرایان پیش از این نیز در زمان ریاست محمود احمدی نژاد بر دولت های نهم و دهم نتوانستند ایده رهبر جمهوری اسلامی را در مورد نظامی یک پارچه و فرمانبردار محقق کنند. اما این بار، حتی قبل از آن که ابراهیم رئیسی بر صندلی ریاست دولت بنشیند، دو یا چند دستگی عیان شده است. خامنه ای گمان می کرد که با حذف یک جناح می تواند صورت مسئله را پاک کرده و به منازعات سیاسی بین گروه های مختلف درون حاکمیت پایان دهد و در آرامشی نسبی به موضوع جانشینی و ایجاد تمدن اسلامی بپردازد. اما هنوز نان برون آمده از تنور سرد نشده که شکاف در درون قوای حاکمه به مجلس و رسانه ها رسیده است. در داخل بیت رهبر هم علی‌رغم حفاظت شدید برای اینکه هیچ گونه خبری به بیرون درز نکند، یک کانال مرتبط به سپاه غیر مستقیم این حقیقت را بیان کرده که زمزمه های بازداشت وحید حقانیان به دستور حسین طایب واقعیت داشته و جنگ دو جناح قدرت در بیت خامنه ای بسیار بالا گرفته است. البته پیش از این نیز اختلافاتی در جریان تشکیل حاکمیت یک دست علنی شده بود، حتی پیش از برگزاری انتخابات و اعلام نتیجه آن با رویکردی که شورای نگهبان اتخاذ کرد، شکاف‌های درون حکومتی خود را نشان دادند. علی خامنه ای در سخنرانی روز 14 خرداد به دلیل رد صلاحیت برخی از شورای نگهبان انتقاد کرد. در مقابل شورای نگهبان در بیانیه‌ای دلیل رد صلاحیت برخی از شورای در مقابل شورای نگهبان در بیانیه ای اعلام کرد که برخی گزارش های نادرست در نظریه نهایی شورای نگهبان مؤثر نبوده است. یک روز پس از انتخابات نیز، وحید حقانیان معاون امور ویژه دفتر رهبری در یادداشتی روند انتخابات را زیر سوال برد. خبرگزاری تسنیم وابسته به سپاه پاسداران تلویحاً در مورد حقانیان نوشت که یادداشتش خلاف مصالح ملی بوده است. اما پسر حقانیان در دفاع از پدرش نوشت که او قصد داشته نشان دهد که رهبر با رد صلاحیت‌ها موافق نیست. حدس و گمان‌ها درباره نقش وحید حقانیان در بیت خامنه‌ای او را به کانون شایعه و حاشیه هم تبدیل کرده است. یکی می‌نوشت سردار وحید حقانیان، دیگری می‌گفت نه سردار و نه نظامی. دیگری خبر می‌داد در ماجرای شایعه جاسوسی دختر صادق لاریجانی و بازداشتش پای وحید حقانیان هم در میان بوده است. دو سال و اندی پیش که شایعه حذف و بازداشت حقانیان قوت گرفته بود، وقتی بشار اسد در سفر یواشکیش به تهران به دفتر خامنه ای رفت، در جلسه‌ای که محمد جواد ظریف هم در آن حضور نداشت، وحید حقانیان در کنار مسئولان ارشد بیت نشسته بود تا جای محکمش را نشان بدهد. از طرفی در آستانه آغاز به کار رئیسی، مجلس طرحی با عنوان ممنوعیت مذاکره مسئولان و مقامات جمهوری اسلامی ایران با مقامات آمریکا تدوین کرده است و روزنامه کیهان در یادداشتی نسبت به بروز اختلاف میان اصولگرایان هشدار داده و از جنگ قدرت میان آنها در دولت رئیسی ابراز نگرانی کرده است. دولت حسن روحانی عملاً تمام شده و 12 مرداد کار را تحویل ابراهیم رئیسی خواهد داد. وزارت خارجه دولت روحانی نیز 21 تیر در آخرین گزارشی که درباره نحوه انجام برجام به مجلس ارائه داد، ابراز امیدواری کرد که مذاکرات مربوط به احیای برجام در ابتدای دولت ابراهیم رئیسی تکمیل شود. به این ترتیب، ادامه مذاکره با آمریکا به دولت جدید واگذار شده است. ظریف نیز در بخش آخر این گزارش از اختلاف نظرها در مورد برجام انتقاد کرد. بنابراین طرح جدید نمایندگان مجلس مشمول دولت روحانی نمی شود و دولت جدید را هدف گرفته است. برای تندروهای مجلس که بسیاری از آنها مخالف مذاکره هستند، اقدام رئیسی برای سرگیری مذاکرات با آمریکا ضربه ایدئولوژیک به پایگاه اصولگرایان همسو با او خواهد بود. در مقدمه طرح ممنوعیت مذاکره مسئولان و مقامات جمهوری اسلامی ایران با مقامات آمریکا، از تقابل میان مقامات ایالات متحده آمریکا با نظام جمهوری اسلامی نوشته شده و در مورد
دلیل بدعهدی و خروج آمریکا از برجام آمده است، علی‌رغم تأکیدات مقام معظم رهبری تیم مذاکره کننده جمهوری اسلامی ایران، محتوای برجام را به گونه دیگری جلوه داده و مفاد واقعی برجام را برای نمایندگان مردم واضح و کامل بیان نکردند و این منجر به تصویب برجام در مجلس شورای اسلامی شد. به این ترتیب نمایندگان بار دیگر مسئولیت را از دوش خامنه‌ای برداشتند. مهمترین بخش این طرح آنجاست که این نویسندگان طرح تاکید کردند که برای جلوگیری از سوء استفاده مجدد مقامات و مسئولان دولتی و عدم استفاده از تبلیغات در خصوص مذاکره با مقامات آمریکایی جهت فشار به مجلس شورای اسلامی لازم و ضروری است هر دولتی قبل از هر گونه مذاکره با مقامات آمریکایی ابتدا موضوع مذاکره با مقامات آمریکایی را به تصویب مجلس برساند و پس از اجازه مجلس مجاز خواهد بود که برای مذاکره اقدام کند. پس از اعلام نتیجه انتخابات، بازار گمانه‌زنی درباره کابینه رئیسی داغ شد و هر روز لیستی از وزرای دولت در فضای رسانه‌ای منتشر می‌شود، هرچند که خود رئیس دولت اصولگرایان در واکنش به این لیست‌ها گفته که دوستان به خودشان زحمت ندهند، اگر پیشنهادی دارند ما را مطلع کنند. اما چیزی که در لیست‌های منتشر شده از کابینه 13 هم بیشتر به چشم می‌خورد، حضور پررنگ نمایندگان مجلس و علاقه آنان برای رفتن به پاستور است. در اول خرداد ماه خامنه‌ای جایگاه مجلس را جایگاهی مهم دانست که نباید از آن برای رسیدن به پست‌های اجرایی مثل وزارت بهره گرفت، اما ظاهراً این سخنان از علاقه نمایندگان به وزارت نکاست است. به نظر می رسد سهم خواهی از دولت باعث اختلاف در اصولگرایان شده است. جبهه اصولگرا سازوکاری برای حل اختلافات داخلی ندارد. خودمحوری چهره های این جریان سیاسی و وفور افرادی که منافع شخصی و خانوادگی خود را بر منافع حزبی اصولگرایی ارجح می دانند، اولین قدم ها در مسیر فروپاشی رویای حاکمیت یک دست خامنه ایست. همین موضوع روزنامه کیهان را نگران کرده است. مدیر مسئول این روزنامه حسین شریعت مداری نماینده ولی فقیه در مؤسسه کیهان و جزء تندروترین اصولگرایان است. کیهان در یادداشتی با عنوان تنگی احد نوشته است محمد هادی صحرایی نسبت به اختلاف و سهم‌خواهی از قدرت به نمایندگان مجلس و اصولگرایان هشدار داده است. نویسنده کیهان از اهمیت جنگ احد میگوید و اینکه سرپیچی مسلمانان از دستور پیامبر و ترک تنگه احد به طمع غنیمت به شکست مسلمانان منجر شد. او تاکید میکند که توجه به نکات مهم جنگ احد برای نخبگان حیاتی است. در این یادداشت بلند، هند همسر ابو سفیان به سلبریتی زمان خود تشبیه شده و با تمجید از انتخابات اخیر آمده است: انقلاب اسلامی مظلوم ما پس از سالها دوباره به اهالی انقلاب رسید و مردم از میان هزاران دوز و دروغ و دغل و توجیه و تبانی و تهمت و همداستانی کفر و نفاق و انحراف و لیبرال ها شعارهای اصیل انقلاب و صداقت انقلابی و اخلاق اسلامی را برگزیدند. نویسنده با اشاره به نقش سید محمد خاتمی در انتخابات 1396 انتقادات تندی به دولت روحانی نوشته است. او مهندسی انتخابات اخیر را محمل پریشانگوها می نامد و می نویسد که دولت تدبیر و امید زمین سوخته ای را تحویل دولت جدید می دهد که برای اصلاح نیاز به همت مضاعف و کار زیاد و تلاش فراوان دارد. او مشکلات را میراث تفکر شوم لیبرال ها و غرب زده های تنبل می نامد و به مردم توصیه می کند که صبور و مقاوم باشند و تاکید می کند که وسط البته مثل اهالی تنگه احد طمع نکنیم. نویسنده از مردم می خواهد که به دولت کمک کنند و می افزاید در این میان مسئولین ارشد نظام و سایر قوا و به ویژه نمایندگان محترم مجلس شورای اسلامی در صف اول هستند و باید با حفظ آرامش رئیس جمهور منتخب را برای مدیریت وضعیت موجود که به زمین سوخته می ماند یاری دهند. او با اشاره به سخنان خامنه ای نمایندگان را از سهم خواهی نهی می کند و می نویسد طبق سخنان مقام معظم رهبری باید هر جا که هستیم را مرکز جهان بدانیم و کارمان را به نحو احسن انجام دهیم. ایشان در دیدار غیر مستقیم و اخیر خود با نمایندگان مجلس شورای اسلامی نمایندگان را از تلاش برای رسیدن به منصب وزارت یا پست‌های اجرایی پرهیز دادند. خواسته‌ای که بیشک مخاطبان دیگری نیز دارد و باید مثل دستور ماندن در تنگه احد جدی گرفته شود.
در این یادداشت آمده که نو کردن منصب‌ها در این موقعیت می‌تواند همان طمعی باشد که فاجعه آفرید و پیروزی را مبدل کرد. هر گونه رها کردن طمع‌کارانه و طلبکارانه موقعیت می‌تواند موجب اختلالی شود که آرامش و سازمان را به هم بزند و غیر از اجازه به نفوذی‌های دگرگونی برای خلیدن به پای نظام می‌تواند خدای نخواسته مردم را ناامید کند. نویسنده در پایان می نویسد مسئولیت تومه نیست که به آن طمع کنید. عهدی است از جانب خدا بر عهده شما که باید به زودی به خدا و اهل محشر پاسخ دهید. باید نفس سرکش را مهار کرد و جای خود نشاند و نشست و با دقت و شدت به انجام وظایف پرداخت و دانست که کارها با اخلاص و صبر و استقامت و جهاد پیش می رود و برکت می گیرد، نه با ویار میز و منصب و تقلای مقام. خامنه‌ای با برگزاری انتخاباتی نمایشی توانست حاکمیت یک دست ایجاد کند و اختیار همه نهادها و بلندگوهای رسمی را به دست تندروها سپرد. اما ظاهراً کارگزارانی که در سالهای اخیر تک تک و منفرد از آزمونهای مختلف سرسپردگی عبور کرده اند، نمی توانند اکنون که در قدرت هستند در کنار هم بمانند و از اختلافات و سهم خواهی ها عبور کنند. به نظر می رسد همانند دوره احمدی نژاد بار دیگر شکاف‌های در درون حاکمیت و قوای حاکمه در حال سرباز کردن است. گویند ده درویش در گلیمی بخسبند و دو پادشاه در اقلیمی نگنجند.